صاحب قبر بینشون سلام مادر. عرش و فرشته ها به باد میافتن، به احترام تو قیام میکنن. وقت نماز تو قیامت میشه، بس که فرشته ها سلام میکنن. نماز بخون ظلمت شب سر شه، از پرتو نوری که داره سیما. وقت قنوتت برا ما دعا کن، محتاج دنیا به تو و دعا. مادر مریض بشه بازم یه مادره، از فکر بچه هاش خوابش نمیبره. اون گریه میکنه با عشق بچه هاش، بی خود که نیست بهش افتاده زیر باش. صاحب قبر بینشون سلام مادر، صاحب قبر بینشون سلام مادر. برا زیارتت کجا بیام